یا علی این کار چیه؟ وای حالا پا بزنم آقا کریم وای آقا کریم یا علی وای چی بدن سر تا ورده وای یا خدا گوشیم دستم هست باز سفرم واسه کنم وای هیچ کنم نیره کمکش بخوام سگم باز نیم آقا کریم چی بدن سر تا ورده چرا اینا بخطا حالت بهتره بود سم رفتی به گوشی اینو نار سیرته ماجده دوری نه چیزی نی میاد دوباره ولات ماجد ها میدم بر هر دوم کوی نار میری تا خوبی ناره نه خاله پا میدیم آخه دیگه میری با این میاد خدا نکنه یاران نباش بسم الله الرحمن سال دیروز خیلی اومد چش بیانه ها بیاری لیلا پاکو رفتی ای بادی زنی اصلا معلومه چی کنی ببینم چه کار بیار بشی شاید خیلی بود من چه کنم اتفاق خاصی افتاده لازم جواب اتفاق غیر منتظره افتاد میخوام بنام سوال کنم ببینم چه خبره الان میشه چون میتونم حرف بزنم ببینم چه کار چای برام سیش گناه داره ساتیلیزون شانسل موبایلی تبینی Carretera. Está fino ya malo. دقیق قطعش کنم دانه ششتیر مشکرین حالت بهتره؟ بیا چایی نبخد تا حالت بهتره بود مطمئنی حالت خوبه؟ میخواد زندوم اورژانس داری؟ نه دستمان در بیتونه با پایان مال بسته راستان خوبی تو فکر بینه باش که خصومت نداشتی که کار راحت کنی بلان سرت بیاره اصلا باش که خصومت نداشتم خیلی فقط ما هم زینه بحثی نمیکن شوهر مینه
شاهمی از زیرش چرده این تو شکت زینه ها چطور تهمی حالا تشکینه پایه میرشن رام نکنه توی طبخه فعلا توی طبخه خورده فشارت بیا بالا اصلا خفا بیام بینمه فقط سرده حق داری جا تنج من خفه بچون ولی مزالان سی لیلا و کیانی را آتشیان و زورم پرسی و نمونده چاشو داشت آردشان و پرسی آده بتر چونی که تردیدی که حتما بلای سرشو نرمونه لیلا نه میخوام لیلای گون حواس شو بود الان که حالت بهتره بلتا دو حرفن داشتم و طرف خاله اینه باید بزنم لیلا اگر تو واقعا منو دوست داری پاتا زنده ایمو بچش و سر من به هیچ عنوان قرار نی که با تا زنده کنم حالا قریم با کاری که کرد شرمنده ایرم لودم که هزینه بیمارستانه ده مجبور رو بیام یعنی وقت اشکافتی بچه هاش گفتن خیلی ناراحته بی و کار لش چی بی خواست بیا معذرت خواهی کنه لیلا نلشتش که رعنوی جرده وریا بالا بدی مخندیتم دلم فراموش لیلا نی تری فراموش کنی خواهم نی خواشی که باید کنی به نظرم فراموشش کنی بهتر ای وسط هم منم قصر دونه نگمش تقصیر تنی که کرملی یاسر رد لیلا شاید لیلا اعصابش خوبیه چی یه چند رو نیرم طرفش بالش ادا بلی چند روی خورده ای اوزار و مو بو arada میل خطر یا همیشه بلش گو یا اقا پاک شوری کن که بتری لیلا باش رمیام بدیش نیکنی لیلا رمیام تا آخر دیگه خب مشجری این گاری که حالت خوبه خورده ای بازم دست در نکنه و دام سر در نکنه مطمئن هم میدیم مورد خواهشی کنم کاری نکردم من قراری با لیلا برن جایی الان خیلی دیر رو بیده هر کارچی نوری تا ما برن و ما لیلا نه سلام دست در نکنه مراقب خود بو بیشتره و اول بینه چی اوسو درواز کن اصلا همون نمیرسم چی طوری آنه دراز نیست کردم یهو دیوم دروازشون و چگه نمو وقت داریم نسترم و اصلا وقت و خیلی عشته مراقب خود بو دست در نکنه کار بازم نداری؟ دست در نکنه سلام سر در نکنه خدا نه لیلا کشم دشته و بی هم کلم و یا اون رو بی که بنگزی بی یالا یا فرم سلام خاله خوبی؟ خوبی سلامتی ممنون سلامت بود خبر سلامتی ما. خبری یا بسم الله های وای خاله لای لیلا خشی لای رو جانم لیلا کن اه ببینه همین تازه آدم چه بیه دو لای لیلا هیچی هم نگوی هیچی هم اگه خود هیچیه چون رب پیاده و من ماشه گیرم نومه برش با تو خستم الان ایرو اینگاه جرم خواهی نه میره بهتره و تو خود جرم یه زارو بیمونه بچش دورین خب میلا کار بی من نگم بیتا با امره کار بتونیم دون با کار بیا من رفتم اومم بیا رکیله رفتی اومه؟ رفتی سر کار؟ رفتم یه دکتری دردم خب به چیز باسی گو بیا میرو بشو برو خیلی کار داری به خدا بی
خونه‌شون رو تمیز کردم. خودت تمام. از خود اینا تو هم دارم دسته بشید. با شرمنده والا خیلی منتظر واسه یه مشکلی پیش اومد. یه مشکلی پیش اومد سیم داره رفتم اینه گرفتار ها گوشی کرمل ندامش اصلا رفته و گوشی اینه نار سیدته ماجده دوری نه ایچی نی میدرد دوباره بدرد اومده ها میدم دار کردم خوره نار این میره تا خوبی نداره نه خاله پا میدیم در روز موتی دارم مشه میده آخرت میری با این میدرد مشه میده خدا نکنه یاران نباش درست میلیارد رحمان سال جیروش خیلی اومد چرش بیش بیانه ها بیاره لیلا پاکو رفتی ای باد ای بادی زنی ای باریزه سلام دقیقه با جید رای نو تا بخواستی برو لیلایی دایمی رو کشکیلو به نبین بلایی تازه سرکار اومدن و ادزازولی رو بینا داده هم وای مخانی ترام که مچش بدم یا کردی و نانی بچه بوم راسته و کفتن و بیان مجازو واسه زین ایرو اصلا نی بود دیگه راسته می بچه دوست فیلم بگیر ندونه همسار دارم مالا همسایه بود دو وقت بکنه خوبه کسی کنم یا چی؟ چه مرد؟ چی نی؟ مطمئنی؟ ها خیلی مطمئنی؟ خوبه خیلی بروف مش تازه میخواسته ای جوران باقولیم به تام بروف مش اجازت بار برسلم نمیخوام کنم بگیش که در بگیش که خسته زردش نمیدونش درسون تحت داره دیمستر رو داده مشتبه چیدم چیزی نه آقا اشتباهه آقا اشتباهه سی خود بیرون من سی خود بودش که تمیزه لانده شوی کی دمشو زاروی خب الان به تعریف کنم قشنگ چه مدی که سفر بیام کرملی هیچی نگو گوشیش دامش اومد بس به نیاز نفرنده ها همه چینهش گفتم با لیلانه خیلی گوشتی میز رو محفل مرزه انده نه گوش بگیریان لیلانه خیلی دوست دارم دوست داشته ها دوست داشتنشم چیگم و یا معلمینیم دمه حرفت ده گوشی جرا ده محفل موعظه فیلمش هم دارم عرفین تانشون تو گفت که نگوین زران نگفت و دوباره هم دست کردیم و تا بشم نه بالی کنم چه خلا بالی نه همی چه خلا نیکم چه خلا دلی
باور کنه کنه سم دست نمیده. هیچ طرف تزنی باز به ما میخواد دل نیجرم ولی کارتان نخوب من شمی بیشتر زستر تبی تماس. باز کن بیاش کن زیت چه نگو به هر چی دوست داره بگو دیتی. کاری که رفتی کو بی کچون نوع معدل بالای رفت حالا چی امسان دیر رفته یه ساعت غم رفت میگم پیاده بری؟ به هونه جاشتن از نمیره بونی خوب حسابی رای محمد این تا خانون ساعت چندی کار کنن گول میزنه راستی گم خانون چقدر کار ساعتی بی روزی بی ودی اکوش هر چی دیدیم میگم ایشون دیتی ساعتی داد روزی داد مزدی داد. در روز کنه سش خوبه بی من یه ساعت فقط من رویم ده ساعتی داد 2 ساعت فقط کار کنم ساعتی نانی چندی خوشم نگو لاسوی دوباره ریم همه چی شد پرس خسته ای تمام بطری انگار چیده بس کنم یا چیده نیم هیچیم نیست مطمئنی چیده آه. نه دقیقه بشی میخوام یه حرف یاد بزنم بخد خالق قریه زارا اصلا هلا بگی دوباره چی بودی نه بگم یا نه چه بدبختی دوباره خواه نازلی و بگی ایستادی غیر قابل پیش بینی ولی احتمال افتادنش هست و چیه؟ لیلا و بچهش و خودتا همه تو کریم خالت بیا و یه طرف بشی ور ساعت اصلا معلومه چی کنی بگو بینم چه خورد. بیا بشی شاید خیر بگو نه چه خیلی چه دونی اتفاق اتفاق خاصی افتاده لازم نگرانی اتفاق کشتیم غیر منتظره یافت بخوام بلند سیاه بکنیم بگو بینم چه خبره. الان میشی چون نیدارم حرف بزنم بگو بینم چه خوردون. اوسی که تم بیمارستان بیری خب ما با کریم اومم خب یک جای کار داشتم و کریم گفت منو برسون گفت باشد بعدش اومیم مال یا 5 دقیقه دوش بگیره که زیبرین دنبال کار این بیمارستانه دسر شانسی ما که اومیم مال شهناز هونشو بی شهناز اومه بی هونشو بقیه وسیله چه بوره منه که با کریم دی شاید چه که واسه تو برفتی خناله مکارون خیلی واجب هرچه گام بیلام برن خون را انجام شیدم کریم گیر داگ نه سی چه کار مربوط به لیلایی من باید بوم حتما هر کار کردم نداشتم خم تینا برن خیلی بردی چه بودی خطا سید بگم بعد شناس که منه دی سیش آشنا بیام اون سری که باید رفتیم بی فیلمی گرفتیم اومه بی منه رو دیوی بعد ما گفت همیتونه هی باید جری کردن گفت آقا کریم بس تو خصوصیه و من ربطی نداره لیلا کارش گیره میخوام برم یه تا اسمتونه ایش نفت تشیابی بیشتر جر کرد بیشتر تشریو بیا. ها گو همی اسم لیلا که اومم اصلا پا میرن نینم سرم تا مقضیه نفهمم دست ای هونه زنده ای نیاردارم که لیلا و کریم چه ربطی داره اپراتور لیلا چن شیخا با کریم سیچه منتظره کریم من در درومه نه دیگه همه چی نفهمم کریم من درومه همه چی نشکه گمه سل از لیلا و من تنیستیدم
لیلا شیوانه که هیچ علاقه هم به تنارم هر طوری هم بود تلاخ دمت چون فقط به لیلا برسم شنازان در اومد چون نگه آرزو رسیم به لیلا نه سر دلت اینو چیزی نگو حالا جری داشتی که نیت چه دوباره الان دی خطاسید بگم بقیهش گوش بد واسه کو تازه سلشتیشی چمدی نبگو باش من فیلمش دارم بیننده الان دی هرچی می اصرار کردن که برم نلشتم گو واسه تا با هم بره شهنازان ایر عصبانی و بیگی لیلا چیه که زندگی منه ویل نیکنه حتما زندگی منه ای لیلا خراب کرده با ای کارلش و یه خورده آدرس میتونیم داریم چیه اصلا همون زنی که دهاتی که قندون چه قوری جایزیه مشکنم ها خیلی شوشه در طوری بید همون رو واسا هیچ غلطی هم نیتره همون رو واسا هی ما بوری بدشه نه ها پچه الان اوس هی به میگو و لیلا بگو پا تا زندگی ما بچش و سرا سی که یه به انده یه بلای سرتیارم که نه خود نه دوید کرد تاوان شبه ما مسخره گرفتم هیچی هش نگفتم و اون روش رفتم تی کریم هرچی دیون درش بازه خونه و یه ریتی کلن تلویزیون صداش باز هموتونه گاری بیابونه بی تاثیر بگم هرچی بون کردم هرچی زنگ گوشی زم اصلا جواب من نه بگم شاخی زینه زرد کرده بون نرفتن داخل بعد دیوان نه اصلا اوضاع هونش و بی نظمی زینش نخواه چه بگم تقصیر زینش بی شاخه مال نیاز خود توست بلا سنو خب این همه خبر داشت و سیگی خب واسه تفسیر خب مولم بین جب بزنم میگم مشتی چام خب نیترم اصلا توصیفش که ناسی تو مول زمانی خوام رفتم داخل اتاقل همشه گشتم او رو دیوم کریم دست پاش بسنه با پوزش مکم دیواری تو کسیلو شوبی که تمیزش کردی یه جا کسیلو تنج خفهی داره همور دست پا بسه پوزش هم بسه با یه سلتی مصرش همور رو بسه براز یعنی چکار چی بسی سیسی میشه مجد خوبش رسید نه بانه چردی تو؟ هاده رفتم هموری قم موکم بسنش بی رجه لسش کلان سفت و بین بیجون این قکته که زین بی باید چسی باش بی؟ نه چی بیم و هر سیش پرسیون چی بیم من کار بید کردی مجر چی کردی که نمسن باش که کار ناشتم غیر همون روزی که خم ختومه مماد با شهناز زینه زر کردم شد سرا که دستی همیشه بره اگر بویه زینش دوازو بالا گیرو خیلی شدیدی چی کردش از سرا بلان سرش چی آورده؟ خب الان ما ننی چی ما خوش شکش ده زینشه چی که بعد جر کردم شه سرا را حتی زینش قد جردن کیلو بیمان خب زینش از این دوار جردن کیلو تا شهره به اوش بیل داره از این خفناست اگه ده تابین اومد هیچلی جه پوپوز بسه در زین رفتن درواز کردن فقط دونم تا خردان زینم و دست با ما بسن بس نام تو کسی دوش ها الان با این کارش هم تنه بسم در سر من کور معلوم چانو لیلا نصر بمیتناش نکنی خب مسی همی ایگم نگرانم سی همت تا ایتری مراقب خطوب و مخصوصا چیان زینه که سلیده که ما دیدیم به شخص حرفلی که بخوان درباره توی چیان زی که تا یه بلای سرد نیارم ولد نیکنام وی که زندگی مگه زی خراب کردی یا هیچ کاری کوتاه نیا من نخواستم بگم گویسه هی شوخی کنه یا تعدید الکیه ولی اون رو چی کریم دیام و میره خوش رمنه که دیا و لیلایی که عامل خرابا بیان زندگیش دونه نخواستم بگم بعد لیلا دونا خود زارتا مشغل دوری ولی اگر خدای نکرده بلای سرچیان بی اومده مخوانی ترسون خمه بخشم که ندونست من حالا ده پیشگیری بهتر از درمانه
حالا تو صبح خبره سر کار اومدی همین یه طور آدرس دادوس دویتی چیانخ شو تاینا تو که ننیر با بیشتر مراقب خطو بود آدرس من داری یا نه پیچه؟ ایگو آدرس تو نخ ناره وی گردن کلوفتی ایتره آدرس تا بجوره بیشتر مراقب خطو هیچ چیزی باشن چه خوش نیتری کاری بکنی البته رفیقی چی دار البته نه صد البته دار جمیلی نباوتون راش بگفته چرین قشنگ یه من راش بری قشنگ میشه مرش در اومگو ما اصلا از همون اول علاقه و تو ناشتون سلز لیلا یه قدسی وش گو لیلا زن هونه زندگی تا اصلا غذا سیختم درست نکردی بخری بینه دست پخته چطوری که جمیلی من قشنگ. کاری قشنگ زي همو زینه وش کرد گیت زن فقط سوی کمدی غی قشنگ درامه باید و مقایسه تو که ای قبل بیران وش گو اصلا یه طوری درباره تو صحبتی که قشنگ نفرت ما قیافشی ترسی بجوری بشن الار بخواد زرش بریزه خوب نیست بازی نموگم اصلا سیستی زینش اصلا مهم نیست سیستوریا به یه دفعه زینه مهم رو بیان چه؟ که انا مثلا سرت مثلا آخه چمنه مخواه خوش خیلی دوست نوریم هم بیان خب الان هنار و بس خاصی نتلا بکنه زینه ایگم مقاید خود خدا زنی وقتی دو تا زنه باید دو میرش مقایسه کنه و او معشوقه قبلی شد برتری میکنه ساده زده بالا و خیلی حسیت شناس سلیده افریده گم حالا چمنی که ناداشت که خیلی زنش نه ویدی خیلی دیدان سازش گناه داشت رفتان داخل یعنی او وضعیت دیون اصلا دست بام خوش کرد نونسمه چی کرد هیچ که هم نبی وش که مای بسونو ایقای قرص بس نش بی از بس لینیوم سامنی آب ولی جون خود واسطه کیان بو واسطه خطو بو حالا ما تا همه چیز تقلا کنیم حواستمون هست و تابنیم هدفی بون نیری بون یا زایی هم انشالله چه مشکلی پیش نیاید گم حواس تو بو بد الان ده شوی بو ما برسون برام مال کار ندارین فعلا حرف زنیم بیان طبعا چه راست کنم بس در نکن نه میمون داریم اون شو چه راست کنم خواستم اون شو میمون داریم خواهم بیان تای دویم که به بیمارستان الان خیلی بهتر نسبت به اون روز تام برم میمون علمو هم بیان دیدی بو برسمو رو کار نداریم فعلا ولی مراقب خطو بود نگه پاسی تا وایسته چه چرین ایقا حالش بعد بی مخوش بی اصلا نیفهمه سگی چه نامش مدرک خوب کردم که یکی نبرشه حالش بهتر رو بی نه میمون داریم ده باید برم کار نداری خاله کار نداری سلامت به بزایی تر رسونم خدا حافظ